که صندوق در دستمالک بسته کرده بودی؟ یعنی اینجا هست بیادر. خودت گفتند از آلمان آوردی باز پندکت فقط از میانه گذر شمالی. ما اول یک 3-4 بوتل کوک بیارم. بله. خوب است نه؟ درست است. که خود زامت کشیده این از آلمان از خاطر یک شب کوک. خوب بیادر. بنده ویسلا یعقوبی هستم، از شهر آلمان آمدم و سلام تقدیم میکنم به بینندگان عزیز در تالار و بر شما جرالی صاحب. علیکم سلام. و تشکر میکنم از برنامه بسیار زیبای شما که ما او را در آلمان در شهر فرایبورگ و در بعض شهرهای دیگه همیشه سعی میکنیم و شما قسم نمیخوریم باور کنین که ما 3 روز میشه که اینجا آمدیم. جان دوستای خود هنوز ندیدیم، حتما میخواستم شما را دیدار ما با شما را زیاد. یک چک ما کم برای برادر ما. اول از اینکه یک چیز بگویم، بسیار یک چیز مهم است که بگویم، اگر یک چیز از ما تا بالا میشه شما ما را در بزرگواری و در قد بلندیتان ما را ببخشید. خواهش میکنم. چون یک 15 سال میشه که در افغانستان نبودم. Yes. Thank you very much. خوش. اونجا کولا میخوردن و نان خود خلاص کردم، یک نفرشون نان نخورده بود دیگه. در بیرون نان خورد آمد، یک صدا کرد اینا ما نوشابه آوردیم کولا است، گفت خیر بازور شاو گرم میکنیم شاو میخوریم. خیر نان است. 15 سال است در کشور آلمان است. بله. در کدام شهر؟ در شهر وقتا در فرانکفورت بودم، فعلا در فرایبورگ آلمان. فرایبورگ هر شهر از یک فی داره. فرانکفورت، فرایبورگ، فیلفیلبورگ. ما اجازه. خود دیگه هم دارم. زیاد کلش. باز از کولا دیگهش میه کلش. خوب. کولای وطن چی کار میکنی؟ درس میخوانی؟ والا در اینجا درس تا صنف در خواندیم. خب بعد از او اونجا یک کلاب میرفتم، کلاب فتنس میگن، اونجا یک 2-3 جای کار میکنم، ترینر هستم خودم. او توپا نه او فتنس زیبایی اندام میگن اونجا دیگه مثلا. بله و زیبایی اندام با بدون پروتئین و بدون چیز تنها از نان. خب و هم از غذای نرمال روزمره می از ما شما این وطنی دیگه نمی چیزا. بله میکنیم کجا بچه در چند سالگی عروسی میکنه که آلمانی باشه و دختر در چند سالگی که در قانون است یا سر به دل خود است یا نکنم پروا نداره چیش؟ والا اونجا دیگه عروسی خو ایت کنم پروا نداره تو اروپا. بله و اونجا که مثلا رقم اینجا ورد نیست، مثلا اونجا کسایی که دختر یا بچه باشه 18 ساله میشه خانه پدر ترک میگن. سیک پدر مالا تا چی بگویی دیگه اونا را؟ خب باز با میرن دیگه بر خود یک خانه کرایی یا دیگه جای خود خانه میگیرن بر خود و عروسی نمیکنن زیادیش چون مصرف زیاد داره. خب و عروسی دیگه ما شنیدیم که بسیاری اولادا با نام مادرش معلوم است نام بابش هیچ نیست. هماتر است. هماتر است. چی رقم بیننگ مردم آیا؟ یک مملکت است که قانون داره، یک چیز است که میگه باز هر کس به مقصد خود دلبری کنه او باز یک مقصد می داشته باشه. والا اون مقصدش خونه موست که تو بر از مملکت هم کار میکنی یا یک چیز ما شتویر میگیم اینجا مثلا همو چی میشه؟ شتویر میگن. شتویر. Steuer ist eine sehr richtige Sache, die muss man halt mit den Leuten ein bisschen was machen. Und کسایی که اونجا کار میکنن یک چیز خواست پیش نفهمه برای قیمتی باز ارزانی است. چه رقمه 1 کیلو روغن چند است در پیسه ما و شما که شود؟ والا اونجا کیلوگاکی نیست، در بوتل است. در پیسه ما و شما شاید یک بوتل بیر صحیح اجرا نمیکنه. موتل گفت نه خب بازارت خواهی اول کردی صحیح است. بوتل اونجا بوتل اینه چقدر میآید؟ این بیخی مثل که او بیاد رو کیلو را نمیفهمه. 1 لیتر اونجا ما میگیم. 1 لیتر ها همون 1 کیلو. 1 کیلو میشه. مایات است به خاطر از لیتر استفاده میشه. یک لیتر چند؟ 5 افغانی باشه چون پیسه اونجا بلند است. چند است؟ در یورو؟ در یورو است یک 65 سنت میشه. یورو هم نمیشه بود دیگه خورد. والا ارزان ارزان است. بله خوب است. Es wäre auch schlimm, wenn es nicht so wäre, weil die Leute, die da wohnen, die müssen das gleiche Geld kriegen. Verstehst du? خب
باز یگان آهنگ هم میخوانی اونجا کتی خود؟ آهنگ میخونم بله آجا جلوی صاحب. البته آهنگای آلمانی میخونم مثلا. خب هیچ مست است و چی رقم است تراجیدی؟ رپ هم است دیگه تقریبا. مقصد دو ماهو نزدیم نه ما یک زمزمه دیگه ما صحیح یک زمزمه میخونم. از کجا بگیره؟ از پایت بگیره جلوی صاحب. از پای بگی در شکم بیا خالد جان برو. Aha. Mein Name ist Santiago Jacobi, ich komme aus Frankfurt am Main. Wenn ich will, hau ich dir eine rein. Nee, گفتم باید بخوان. Beides جلوی صاحب. من میگم قبول تو کدام قصه را میگی؟ نه. این آهنگ رپشه. این رپ است دیگه جلوی صاحب. فینگ فانگ چینگ بله همون. خب نه شما برو اصلیشه. Mein Name ist Santiago Jacobi, weiß ich komme aus Frankfurt am Main. Ich hau dir eine rein. Ich komme im Sportverein. Jalali قد دراز بخون یک درکات نماز. باز دیگه. جلوی صاحب یک قسم رنگتون تغییر کرد. چطور؟ یک قسم سرخ شدین والا ببخشید. دمی که شما گفتین. با می بزرگواری و قربلانیتون ببخشید دیگه دمیگم. اینا بر شما جور کرده بودم. مشکل نیست. بگیرن یک نمسه بگیرن جلوی. نوش جان نوش. بگیرن. ما یک استاد بسیار بدقار در مکتب داشتیم. با سال در سر ما داشت. یک سال پیشترش حضرات سلام استاد بامی بود. اگه زنده باشه خدا یارش، مرده باشه خداوند مغفرتش کنه، با جمله مردای اسلام. گفتم سلام استاد. بچه‌ام گفت چاپلوسی نکن. سلام علیک گرفت بعد از گفت چاپلوسی نکن. حال خودت هم یک قدراز گرفتی و سیب بگی و انگور بگی و تو. خیو بچه این گره یادت رفته. هیچ یک گردوارد گره آلمانی زدی. اونجا جلوی صاحب یک قلف میندازی خلاص یک چیز باشه اون یک چیز. خسته میخوری؟ نه دستمالش از خود دستمالش از جلالی بگیریم که معرقای خود پاک کنیم. بگی آدم خیر بدیم. جلالی صاحب دیگه ما شما را زیاد دوست داریم. شما یک خیشه و میمان هم داشتیم. نه ایره قیل کنیم که بود یک چیز بگیم دیگه. ولی شما بسیار لاغر هستین. ما شما را دوست داریم و میخوایم که شما بر ما بسیار از این برنامه‌های دیگه هم زیاد کنید که یک انرژی شو و یک ذره چاق شوین جلالی صاحب. زنده باشی بادار خدا یارت خدا. میمان قربانی میمانی هوشیار. خیر بدیم. والا اینه. او چیزی که دنبوری به درد نمیخوره که یک ذره چاق. نه. خیچی یک گوشت برام است نام خدا. این شو میمانم دارم باش تریپلات. بگه کارتن ما کم بید. بچه گوشت تو نیست گوسپند است. نوش جانتان جلالی صاحب. زنده باشید تشکر. راستی که اینمی دوستایت من یک میمانخانه فقیرانه دارم. خیر گوشت خودت میمانیم یک ذره ماست جواری و نان جواری و ماست برات برابر میکنم. سلام دواجان. بسیار تشکر. یارا باز میخوریم خیر. صحیح درست است. میمانم شده امشب خیر دوستان. خب حتما یک جلالی صاحب یک چیه که خود آوردیم که دوستایتان پاک کنین. ایران با خدا قسم که از آلمان آوردیم جلالی صاحب. زنده باشید تشکر زنده باشید. یکی دیگه هم بس نیست تشکر نوش جان. وی نه زبان گوشیز دیگه. بله هیچ تو در فکرت آمد که جلالی البته پروتینش کم شده لاغر است بیا گوشت ببره. چون میبینیم دیگه جلالی صاحب ما همیشه پروگرام‌های شما رو میبینیم و قابل دیدنی است. از اول که برنامه ما دیدین تا 4 سال مثلا در 4 سال ما تغییر کردیم. جلالی صاحب نه خو این فکر کو که ما از کمپانی نمیتور هستیم. از کمپانی که همه تو آدم باشه تغییر نمیکنم. گپ شما درست است. مگه من روز گوشت که آدم بخوره خب چاق میشه باز. در آلمان چیزا رو مردم زیاد میخورن؟ در آلمان مردم زیاد مکرونی میگن. خب اون خو گمش کو این قد دو غوری را بخو یک اکسدی باز گوش نستی خلاص میشه شیممی میش میره. مکرونی است. Macaroni ist Pizza. Wir haben da viele andere Geschäfte, wir können da viel essen und es gibt ja McDonald's und noch andere Sachen und ja, da kann man viel essen, Jolice. صحیح.
قصه کنم جلالی صاحب؟ خب راستی آهنگ رپش خواندی دیگه زمزمه‌ای دیگه شماندی. اوه این رقمی ها گوشتکارا که میترسانه. نه جلالی صاحب او رقمیش نیست دیگه باز. خب او رقم دارم اگر داره خوش سخته. او سخت نیست. خب بازم من چیز خوش من نمیاد دیگه تقریبا، اما دارم. تو یکم ناخوشش که خوشت نمیاد تو بخوان که چرا خوشت نمیاد. باشه جلالی صاحب که یک جای ما کم گرفتی ما را که خب این اعلام میتونم. الهی بدیم ما. میگن که آلمانی بگیم بر شما دیگه تقریبا. فارسی هم میتونم گفت زمزمه کنین یا زمزمه؟ زمزمه کنین. زمزمه دیگه زمزمه. از این آهنگای افغانی ما شما یکم چیزا بخون. چشم پرت کن. برنامه جلالی صاحب که میبینی حتما آهنگای افغانی رو یاد داری به خاطر که چیز هنرمنداز این تا حالا آمده میمان شده. درست است. یا به شما صحیح است. خب تو ما یکمی آهنگ چیز آلمانی بر شما میخوایم. خب صحیح. صحیح. Heute hier, morgen dort, wenn ich komme, bist du fort. Jalali John Qahraman, du bist morgen in verloren. Wenn du nicht da bist, dann verliert die Leute diesen Mut, denn du hast keinen Hut. کم بیا دنبال ما نیا در خانه ما میبینه از پنجره دختر همسایه ما میرم میشینم میگم راز ما را با هم میرم میشینم میگم راز ما را با هم میایی پنهان بیا میروی پنهان برو ما که برآمد بیا وقت خروسان برو اگر میخوایی مرا با پاس یاری بیا اگر میخوایی مرا با پاس یاری بیا ناز تا کمتر کو میره تا بیشتر دوست دارم والا حرف ما باور دوست دارم والا حرف ما باور میای پنهان بیا میروی پنهان برو ما که برآمد بیا وقت خروسان برو اگر میخوایی مرا با پاس یاری بیا اگر میخوایی مرا با پاس یاری بیا خوب شدی آهنگ مست خواندین تشکر اگر این میمان ما خمار میمان همون ساعت که بلدوزر هم میآوردی رو ما کم گرفتن نمیتونید نه یک دفعه این خب بازوار اینجا رخ دادنی خب در اونجا آلمان دیگه گپ نیست مرد زن هر کس که دلش شد کمی دنگش شونید بخیزه بازی کنه کس نمیگه بیادر روان شیره چی میکنید این روی بازار جلالی صاحب کلش هر کس که دلش شد اینجا رقم نیست که بیا اونجا هر کس که دلش شد میکنه اگر ما شما او رقمی باشه همین کلگی دلش میشه سعی کنی که دمی روی بازار چرخ اگر چی اگان روز به اونجا آخه چیز گپ نیست جلالی صاحب در مفلای آرسی بریم در شهر لندن نموجه دوستای ما آرسی بود نموجه رفتیم فرانکفورت همونجا یک نوازنده دیگه میخواند یک چیزه کلگی خواند همون یک دو نفر یک مادر پیر اونجا شده بود امروز یک دو نفر دیگه گفت یکی پرسان که گفت چی بخونم امو خاله را گفت برو خدا بزن یک دو رکعت نماز بخوان چی میخوانی اینجا حالا و خدا